طبق گزارش یک منبع معتمد از تاجیکستان، مقامات تاجیک در جای جمشیدیوروف ادوکات محمد علی حید یک ادوکات دولتی تعیین کردند. با گزارش منابع معتمد پایگاه تلویزیونی پیام، یک ادوکات دولتی در جای جمشیدیوروف، برادر بزرگ میریوروف و یگانه ادوکات مستقل بازداشت‌شده‌های حزب ممنوع نهضت اسلامی تاجیکستان که فردا محاکمه‌شان شروع خواهد شد تعیین شده است. با گفته منابع مذکور، وقت جمشیدیوروف برای گرفتن اوردر برای دفاع از موکلان نهضتیش می رود، به او می گویند که به اطلاع دسترس نبودنش در چند روز اخیر در جای یک ادوکات دولتی تعیین شده است. این در حالی است که نهادهای انتظامی کشور و ماموران امنیتی از او تلفن شخصیش گرفته در عموم او را از استفاده تلفن، اینترنت و داشتن روابط با بستگان بازداشت‌شده‌های حزب ممنوع شده نهضت اسلامی تاجیکستان محروم کردند. یعنی دست نارسی او به دست خود مقامات صورت گرفته است و این هم شاید برای همین روز. همچنین مورد ذکر است که پس از آمدن ادوکات‌های خارجی به تاجیکستان، جمشیدیوروف ناپدید شد و تا کنون از همه گونه روابط تلفنی، اینترنتی و فیزیکی محروم بود. با گفته بستگان و نزدیکان بازداشت‌شده‌های حزب ممنوع شده نهضت اسلامی تاجیکستان، آنها قاطعانه طلب دارند که جمشیدیوروف یگانه ادوکات مستقل بازداشت‌شده‌های سیاسی همچون ادوکات در روند محاکمه آنها شرکت کند. لازم به یادآوری است که 13 تن از مسئولین ارشدی حزب ممنوع شده نهضت اسلامی تاجیکستان و اعضای ریاست عالی حزب از جمله دو معاون محیدین کبیری در روزهای 16 و 17 سپتامبر سال 2015 بازداشت شدند و اینک بعد حدود 5 ماه یعنی فردا سه‌شنبه محاکمه می شوند.